مایک پامپیو وزیر خارجه آمریکا در یک تماس تلفنی با رئیس جمهور افغانستان خواهان یک برگزاری انتخابات شفاف در افغانستان شده است. در اعلامیه وزارت خارجه آمریکا آمده است که ایالات متحده انتظار دارد که رفتار نامزدان و نهادهای دولتی که انتخابات را برگزار می‌کنند بی عیب و نقص باشد تا از مشروعیت نتیجه انتخابات اطمینان به دست آید. اگر خدای نخواسته تقلب سازمانی یافته صورت میگیره، چهره تکراری، چهره زیر سن، چهره عکسی که از روی عکس گرفته باشه و شست تکراری و رای قبل از وقت یا بعد از وقت استعمال شده باشه، اینا را در مرکز در تصفیه تقلب بیرون میکنه. در همین حال شماری از نهادهای ناظر انتخاباتی میگن که ارزیابی‌های امنیتی از مرکزهای باز و بسته به گونه دقیق انجام نشدند و از همین رو آنها نتوانستند ناظرانشان را برای فرستادن به شماری از مرکزها موظف سازند که با تهدیدهای بلند روبرو هستند. از لحاظ ارزیابی بسیار واقع بینانه به نظر نمی‌رسند و در قدم دوم سوالات زیاد را خلق میکنند. شاید ناشی شو از یک سلیقه و یا اینکه واقعا کار خود را به شکل درستش و صادقانه شاید انجام نداده باشند در قسمت ارزیابی مراکز محلات ریدی. اما داره که کمیسیون مستقل انتخابات مسئولیت دارد، حکومت همی عمومیت و سری بودن و مستقیم بودن و آزاد بودن و باید حکومت مساعد کنه و این حکومت است که زمینه و بستر برای رای دادن رای دهندگان و شهروندان آماده میکند. اما وزارت دفاع ملی میگوید که ارزیابی ها از مرکزهای باز و بسته به گونه دقیق انجام شده است. نخواستیم که مردم خوش بسازیم و یا جامعه جهانی یا دولت خود خدا نخواسته دیر این پدی بندی دقت کرده دیر چه اغا واقعیتون او باسو دلائل دیر دی. متاسفانه در اکثر از ولسوالی های غزنی زمینه برگزاری انتخابات مساعد نیست بنا به شرایط بد امنیتی که در ولایت غزنی قرار دارند. بر بنیاد برنامه کمیسیون مستقل انتخابات روند رایدهی در مرکزهای رایدهی از ساعت 7 صبح روز شنبه آغاز می شود و تا ساعت 3 پس از چاشت ادامه خواهد یافت.